دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که به گوشی ردمی نوت 11S بپردازیم. یه مقدار از ورژن اصلی گرونتره ولی خب همونقدر میتونه در واقع عملکرد بهتری رو براتون به همراه داشته باشه. یه مقدار گوشی قدیمیه ولی همچنان توی بازار قیمتی خودش به نظر من ارزش بالایی داره. خیلی هم ساخت خوبی داره که حالا در ادامه بیشتر بهش میپردازم. در زمانی که این ویدیو رو من دارم رکورد میکنم میتونید اون رو با قیمتی نزدیک به 8,700,000 تومان خریداری بکنید و خب باید دقت بکنید که توی 3 تا رنگ عرضه میشه: آبی، مشکی و سفید. از طراحی اون شروع میکنم که بهش اشاره کردم، به نظرم طراحی واقعا خوبی داره. یه مقدار بیرون زدگی دوربین توی این پنل پشتی شیشه‌ای زیاده و اگر از قاب استفاده بکنید کاملا حل میشه. این پنل هم حالت مات داره، یه شیشه ماته که اثر انگشت رو اونقدر سریع به خودش جذب نمیکنه. ولی خب فریم گوشی از جنس پلاستیکه و وزنش حدود 181 گرم. سمت راست سنسور اثر انگشت قرار گرفته، خیلی سرعت خوب و قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده. دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالای گوشی آیر بلاستر رو دارید که میتونید دیوایس های مختلف رو باش کنترل بکنید و جک 3.5 میلیمتری که میتونید هدفون رو خیلی راحت بهش متصل بکنید. سمت چپ یه درگاه که همزمان میتونید از 2 تا سیم کارت استفاده بکنید به اضافه مموری میکرو SD. پایین گوشی هم پورت USB تایپ C رو داریم و اسپیکر استریویی که توی این گوشی قرار گرفته. بالا و پایین گوشی حفره های وجود داره که صدا رو میتونید از اون بشنوید و کیفیت نسبتا قابل قبولی رو میتونید در اختیارتون قرار بدید. باتری این گوشی 5000 میلی آمپر ساعت، قشنگ یه روز حتی بیشتر میتونید روش حساب باز بکنید. اگر خیلی زیاد از گوشی استفاده میکنید دیگه دغدغه‌ای از بابت دشارژ شدن گوشی در طول روز نخواهید داشت. با شارژر 33 واتی هم که توی جعبه وجود داره میتونید اون رو در عرض 1 ساعت شارژ بکنید که به نظر من زمان خوبی. ردمی اومده و توی این گوشی از چیپست معروف و محبوب هلیو G96 توی اون استفاده کرده که توی خیلی از گوشی‌ها داریم این چیپست رو می‌بینیم. مثلا خود گوشی پوکو M5S که من خیلی پیشنهادش میکنم دقیقاً همین چیپست رو داره، میتونه عملکرد بسیار خوبی رو بهتون ارائه بکنه. باز کردن اپلیکیشن مختلف که واقعا براش کار ساده ایه. حتی میتونید گیمینگ رو در حد نرمال باهاش پیش ببرید. من کال آف دیوتی رو برای نمونه روش امتحان کردم. میتونید روی تنظیمات گرافیکی مدیوم بازی بکنید بدون اینکه لگ خاصی رو داشته باشه. البته بازی سبک دیگه رو هم میتونید به راحتی باهاش در واقع اجرا بکنید. نکته‌ای که وجود داره اینه که 8 گیگابایت رم اون ورژن 6 گیگابایتی هم داره ولی خب هر دوی اونها از مموری اکستنشن پشتیبانی میکنن. ردمی نوت 11S با اندروید 11 و میوآی 13 عرضه شده که برای هر دوی اونها آپدیت اومده. به راحتی میتونید اون رو آپدیت بکنید. خیلی رابطه کاربری بانمکی داره و البته اپلیکیشن‌های اختصاصی شیائومی که توی این گوشی ردمی هم وجود داره و میتونید از اونها استفاده بکنید. در مورد صفحه نمایشمون باید بهتون بگم که اندازه 6.43 اینچ، یه پنل امولد با رزولوشن فول اچ دی پلاس و رفرش ریت 90 هرتزی که تقریبا تمام اون تیک های لازم رو میگیره. واقعا صفحه نمایش خوبیه. بالای 400 پی پی آی تراکم پیکسلیونه، بنابراین همه چی توش به اندازه کافی شارپ هست. تا 700 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه توی محیط‌های داخلی که خیلی راحت و جایی که نور یه مقدار زیاده هم باز میتونید با صفحه نمایشش کار بکنید. مشکل رو از این بابت نداره. رنگ‌هایی که بهتون ارائه میده رنگ‌های خیلی خوبی هستن اما قابلیت شخصی سازی اونم وجود داره. اگه مثل من دوست داشتید میتونید اون رو یه مقدار تغییر بدید و باید دقت بکنید که صفحه نمایش این گوشی با گوریلا گلاس 3 محافظت میشه. تا حدی خیالتون از بابت آسیب ندیدن اون میتونه راحت باشه. میپردازم به دوربین های گوشی ردمی نوت 11S که ستاپ 4 گانه با دوربین اصلی 108 مگاپیکسلی که واقعا رزولوشن بالایی داره. عکسای خیلی خوبی رو میتونید باهاش ضبط بکنید. اون زوم دیجیتال 2 برابری هم قشنگ به درد میخوره به خاطر اینکه رزولوشن سنسورش بالاست. یه دوربین برای تشخیص عمق که کمک میکنه بک‌گراند سوژه رو تا حدی محو بکنید. تقریبا به خوبی این کار رو انجام میده و البته یه دوربین 2 مگاپیکسلی برای عکاسی ماکرو
که خب بهتون اجازه میده که به سوژه ها نزدیکتر بشید و عکاسی ماکرو رو تجربه بکنید، ولی نتایجش خیلی رضایت بخش نیستن. و یه دوربین اولترا واید که رزولوشن 8 مگاپیکسلی داره و میتونید زاویه دید گسترده‌تر رو باش تجربه بکنید. برای اشتراک گذاری توی شبکه‌های اجتماعی به نظر مناسب میرسه، ولی بیشتر از اون ازش انتظار نداشته باشید. یه دوربین 16 مگاپیکسلی هم به عنوان دوربین سلفی که عکسای سلفی خوبی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. باید دقت بکنید که ردمی نوت 11S محدود به رزولوشن فول اچ دی. با این رزولوشن میتونید باهاش تصویربرداری بکنید با سرعت 30 فریم بر ثانیه و لرزشگیری توی اون وجود نداره که بتونید ویدیوهای نرم و روونی رو باهاش ثبت بکنید. باید موقع فیلمبرداری خیلی تکون نخورید. میرسم به سوالاتی که در مورد گوشی ردمی نوت 11S وجود داره. پرسیدن که برای گیمینگ میتونه گزینه خوبی باشه. به نظرم بهتره یه مقدار بیشتر هزینه بکنید، ولی خب بازی مختلف رو میتونید باش اجرا بکنید، مشکلی از این بابت نداره روی تنظیمات گرافیکی متوسط. پرسیدن که از شبکه 4G پلاس پشتیبانی میکنه. بله، به صورت اتوماتیک خودش سویچ میکنه. و پرسیدن که برای تولید محتوا چطور گوشیه. باید بهتون بگم که اونم باز اگر یه مقدار بیشتر هزینه بکنید و گوشی گلکسی A24 رو در نظر داشته باشید میتونه گزینه بهتری باشه، ولی اینجوری هم نیست که با این گوشی نتونید تولید محتوا رو پیش ببرید. خب در نهایت باید بهتون بگم که واقعا ردمی نوت 11S ارزش خرید بالایی داره. اگر خیلی به جدید بودن گوشی اهمیت نمیدید، مطمئنم که مشخصات این گوشی عملکردی که میتونه بهتون ارائه بده کاملا راضیتون میکنه. باتری با ظرفیت بالا که بیش از یک روز میتونید روش حساب باز بکنید، چیپست با عملکرد بسیار خوب، صفحه نمایش با کیفیت و البته دوربین اصلی که برای عکاسی میتونه خیلی مناسب و ایدئال باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. بهم بگید که نظر شما در مورد گوشی ردمی نوت 11S چیه. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.